در یکی از کشورهای اسلامی همین تازگی 1-2 ماه قبل همین سال بود خوندم نوشته که یه عده‌ای که برای قرض حبس شدن و ندارن بدن، رئیس اون حکومت گفته همه اینا رو آزاد کنید من پولاشو میدم. خب چرا گرفتیشون که بخواید آزادشون کنید؟ مگه قرآن کریم نمیگه فنظرة الی میسره کشور اسلامی نیست؟ میگه خب بعضیا دروغ میگن نه حالا اونی که راستی میدونید که نداره بده و حبس حل میکنه. این که نداره بده وقتی که حبسش کنید زن و بچهش به فساد نمیافتن، به گرفتاری نمیافتن. چه منطقیه در کشورهای اسلامی؟ یه خوردش گردن اوناییه که میدونن و نمیگن. این احکام باید گفته بشه، باید برسه.